سلام رفقا، مستر سیگنال هستم. به چنل یوتیوب من و دوره EST خیلی خوش اومدید. تو این جلسه قراره راجع به ایچیموکو صحبت کنم. این ویدیو راجع به ابزار ایچیموکوه، اما این جلسه راجع به استاپ گذاری. همونجور که در جریان هستید تو دوره EST من 16 تا تکنیک به شما آموزش میدم که شامل نقطه ورود، استاپ گذاری و تارگت گذاری یا همون نقطه خروج ماست. تو این جلسه قرار استاپ گذاری با ایچیموکو یاد بگیریم و این تکنیکی بهتون میگم خیلی ساده است ولی خیلی کاربردیه و پیچیدگی نداره، خیلی هم سریع یادش میگیرین مطمئنم. اما اینکه بتونید داخل استراتژیتون استفاده کنید یا نه نمیدونم، اما من نکاتی که لازمه بدونید رو بهتون انتقال میدم تو این جلسه که شما بتونید بهترین استفاده رو از ایچیموکو برای استاپ گذاری داشته باشید. این ویدیو و این جلسه آموزش خود ایچیموکو نیست، چون اگر دوست دارید اون آموزش ببینید باید آموزش کامل و همه چیزش یاد بگیریم. من یک تیکه و یک چیز کوچیک که خودم استفاده میکنم و قراره بهتون یاد بدم که همون جور که بهتون گفتم تکنیکه و چیزی که خودم ازش استفاده میکنم، نه همیشه، نه داخل همه استراتژیام، ولی دارمش و استفاده میکنم و خیلی جا به کمکم اومده و میدونم که میتونه به شما هم کمک کنه، مخصوصا برای استاپ گذاری. قبل از اینکه بریم روی چارت و بهتون نشون بدم چجوری باید از ایچیموکو استفاده کنیم و استاپمون رو چجوری با ایچیموکو ست میکنیم، باید بهتون بگم که اگر دوره EST رو ندیدین و در جریانش نیستید، همین الان بیاید داخل کانال یوتیوب قسمت اول مقدمه رو ببینید که ما اصلا قرار داخل این دوره چی کار کنیم و همه جلسات رو لطفا ببینید، جلسات قبلی رو ببینید و جلساتی که از این به بعد داریم هم ببینید. حتما کانال رو سابسکرایب کنید. این دوره بی‌نظیره، خیلی کاربردیه، خیلی ساده و خلاصه است و این خلاصه بودن که بهتون میگم سعی کردم تا جایی که میشه نکات حاشیه‌ای و چیزایی که لازم نیست رو حذف کنم تا بتونم به کاربردی ترین شکل ممکن به دستتون برسونم، چون سرعت عمل از همه چیز مهمتره برای ما، زمان برای ما از همه چیز مهمتره. میخوایم زودتر نتیجه بگیریم، دوست نداریم خیلی دور سر خودمون بچرخیم و زیاد فکر کنیم، دوست داریم اون نکته اصلیه رو بگیریم و بریم اجرا کنیم، عملگرا بشیم، بتونیم نتیجه بهتری بگیریم. همونطور که بهتون قبلا هم گفتم 16 تا تکنیک داخل این دوره بهتون آموزش میدم، نه استراتژی، ساخت استراتژی و اینکه شما یه استراتژی شخصی داشته باشین، از کسی استراتژی کپی کنید داستانش متفاوته. پس این موارد رو تکی بخوایم نگاه کنیم ممکنه به شما نتیجه نده. ما باید اینو بذاریم در قالب یک استراتژی. حالا اگر استراتژی ندارین یا بلد نیستین استراتژی بسازین، اصلا جای نگرانی نیست، چون در آینده خودم آموزشش رو براتون قراره بذارم و کامل بهتون میگم که چطوری یک استراتژی شخصی بسازید یا اینکه استراتژی شخص دیگر رو کپی کنید و حالا بیاید با یه سری تغییرات کوچیک شخصی سازیش کنید و بتونید از اون استراتژی استفاده کنید، به اضافه استراتژی شخصی خودم که قراره بهتون آموزش بده. این جلسه، این ویدیو آخرین تکنیک از استاپ گذاری، یعنی بخش استاپ گذاری، این آخرین تکنیکیه که بهتون آموزش میدم و از جلسه بعدی میریم سراغ نقطه خروج یا همون تارگت گذاری. تکنیک هایی که مربوط به تارگت گذاری به ما کمک میکنه تارگت های دقیق تری داشته باشیم، به موقع از معامله خارج بشیم، زود خارج نشیم، دیر خارج نشیم و نهایت استفاده رو بتونیم از معامله ببریم. اونایی که کم ریسک میخوان معامله کنن چجوری تارگت بزنن، اونایی که میخوان نهایت استفاده رو ببرن چجوری نقطه خروجشون و تارگتشون رو ست کنن. همه این موارد رو داخل تکنیک های بعدی و جلسات بعدی بهتون میگم. الان گفتم که حواستون باشه جلسات بعدی مربوط به تارگت گذاریه و میدونم خیلی ها دنبال این نکته هستن و نیاز دارن که بدونن چجوری تارگت خودشون رو ست کنن، یا اگر تارگت بلدن ست کنن
چجوری میتونم با تکنیک های مختلف تارگت های بهتری بذارم. خب همراه من باشید تا بریم روی چارت و ایچیموکو رو بندازیم روی چارت و بهتون بگم که باید چجوری با ایچیموکو استاپمون رو ست کنیم. همراه من باشید. همونطور که در تصویر میبینید من ایچیموکو رو به چارتم اضافه کردم. اگر نمیدونید چجوری باید با ایچیموکو کار کنید، چجوری باید رو چارت بندازید این جور داستانا، من داخل دوره مقدماتی بهتون آموزش دادم. همین الان برید داخل چنل و قسمت مربوط به ایچیموکو داخل دوره مقدماتی رو ببینید، توضیحات کامل راجع به ایچیموکو براتون گذاشتم که چجوری باید ازش استفاده کنید. اما الان برای اینکه بهتر ببینید من چارتمو زمینش رو سفید کردم که ابرا رو به خوبی بتونید ببینید. تو این جلسه من فقط با ابرای ایچیموکو کار دارم و ایچیموکو رو من یه لحظه خاموش کنم. ببینید چیزی که رو چارت دارید میبینید و رو تصویر دارید میبینید، من این پیارزد بالا و پایین و این تریدینگ رنجی که اینجا داشتیم این بیسه رو مشخص کردم، سقف و کف رو مشخص کردم و این کف پایین رو ادامه دادم چون باش کار دارم. اینو داشته باشید تو ذهنتون. چیزی که من میخوام ازتون بهش دقت کنید و استفاده کنید و راجع به این تکنیک اینه، ایچیموکو رو وقتی میخوایم برای استاپ گذاری ازش استفاده کنید، زمانی که تو خود بیس هستیم یعنی تو تریدینگ رنج هستیم باش کاری نداریم، ولی زمانی که تریدینگ رنجمون شکسته میشه، وقتی که شکسته میشه و میخواد حالا حرکت اسپایکی و بعدش میخواد یک روندی رو ادامه بده، اون موقع و زمانی که کانال داریم روند داریم داخل این دو حالت هستیم ازش استفاده میکنیم، ولی تو خود تریدینگ رنج ازش استفاده نمیکنیم برای استاپ گذاری. اینجا رو ببینید من ایچیموکو رو به چارت هم اضافه میکنم. ببینید اینجا کندلای ما بالا و پایین ابر ایچیموکو بازی کرده، بهتون گفتم که باش کاری نداریم. اما اینجا که بیس ما شکسته، این سقف ما شکسته شده، پول بک زده، اینجا رو میبینید کندلا همشون بالای ابر هستن، ابر سبز. میبینید یک روند سعودی رو اینجا داشته. هر جایی ما نقطه ورود میذاشتیم و ورود میکردیم استاپمون میشد پشت ابر. من براتون علامت بزنم بچه ها، استاپمون میشه پشت این ابر. میبینید این ابر ماست، استاپ پشت این ابره. یه جاهای ابر ضخامتش بیشتر، یه جایی کمتره. هرچی ضخامت ابر بیشتر باشه قدرت اون محدود بیشتره، حمایت و مقاومت قوی تری داره، همچین حالتی عمل میکنه. و زمانی که ما اینو داریم، بریم من الان با یه هایلایت قرمز کشیدم که این ابر رو ببینید دقیقاً کجا، یعنی پشت این هایلایت قرمز هر جایی که میخوایم ورود کنیم استاپ میشه پشتش. این برای روند صعودیه. برعکسش نزولی هم همینو داریم، این ور که اومده نزولی شده استاپمون میفته پشت این ابر قرمز رنگ. میبینید میفته پشت این ابر قرمز رنگ هر جایی که نقطه ورود بذاریم. حالا هنر ما اینه که نقطه ورودهای خیلی خوبی بذاریم که تکنیک‌های نقطه ورود رو تو جلسات قبلی بهتون گفتم که چجوری نقطه زنی داشته باشیم، چجوری نقاط ورود بهتری داشتیم، بهینه تری داشته باشیم، بهتری داشته باشیم و از اونا میتونید استفاده کنید. وقتی اون نقطه ورود رو خیلی خوب ست کنید، اینجا دیگه برای استاپ گذاری زیاد به مشکل نمیخورید. میدونید که استاپتون باید پشت ابر باشه و زیاد دیگه پیچیدگی براتون نداره. یه نکته دیگه که دوست دارم بهش توجه کنید، زمانیه که اومده ابر رو رد کرده، شکست داده و روند نزولی شده. ببین اینجا که سعودیه رو داشتیم، خب اینجا وقتی ابر رو شکسته اومده رفته تو یک روند نزولی و تا این کف رو اومده. خب اینجاها ما پشت ابرمون استاپ میذاشتیم دیگه. اینجا میبینید اگر مثلا این بالا ورود میکردیم استاپمون پشت ابر بود، طبیعتا استاپ میخوردیم و جایی استاپ خوردیم که روند عوض شد، یعنی استاپ الکی نمیخوریم. این خیلی مهمه، استاپ الکی نمیخوریم. استاپمون زمانی که دیگه روند تغییر کرده، داشتیم لانگ میگرفتیم بازار دیگه شورت شده، یا داشتیم شورت میگرفتیم بازار دیگه لانگ شده، تغییر روند داشتیم و از این ابزار میتونیم به راحتی و به خوبی استفاده کنیم برای استاپ گذاریامون. شاید براتون سوال بشه که ممکن هست بیاد ابر رو به صورت فیک رد کنه و دوباره برگرده، یعنی استاپ مایی که گذاشتیم پشت ابر بزنه و برگرده؟ بله میشه. همونطور که بهتون گفتم ما 100 تو بازار نداریم، اما
خیلی کم اتفاق میفته. یعنی شاید بهتون بگم هر 10 تا معامله که شما با این حرکت بخواین انجام بدین، شاید 7 تا 8 تاش موفق باشه، 2 تا 3 تاش شاید موفق نباشه. بستگی به تایم فریم هم داره که کدوم تایم فریم دارین کار میکنی، ولی شخصا من زیاد تجربه نکردم که استاپم پشت ابر باشه و استاپم تاچ بشه. یعنی برای من با توجه به استراتژی و نقطه ورود و اینجور داستانایی که دارم واقعا خوب کار کرده، واقعا دقت خوبی داشته. اما همین الان روی چارتمون روی لایو بازار، البته لایو که نه، یکم قبل ترشه، میخوام یه نکته رو بهتون نشون بدم. همین مورد اتفاق افتاد، یعنی اومده ابر رو رد کرده، فیک بوده، برگشته، ولی دلیل داره. حالا یه دلیل تکنیکالی من اینجا میگم، میتونه هزاران دلیل دیگه داشته باشه از دید شما و داستان دیگه ای پشتش باشه. این هایلایت رو من بندازم اینور، کاری باش نداریم. اینجا رو میبینید، اینجا اومده از ابر یکم رفته بالاتر، یا اینجا اومده یکم از ابر رفته بالاتر و دوباره اومده به سمت پایین، یک روند نزولی داشته. یعنی اگر اینجاها ما استاپ میذاشیم، استاپ میزد میومد پایین. خب یکی از دلایلش همین بیسه که من این پایین کشیدم، اومده خودشو به یک کف رسونده. ما رسیدیم به کف و داخل کف اینجا معامله شورت گرفتیم. خب طبیعتا ریسک معامله میره بالاتر و همچین اتفاقی از نظر مکانی که ما کجا داریم معامله میکنیم مهمه دیگه. اینجا کف یک محدود است، ما اومدیم توی کف شورت گرفتیم، طبیعتا تحت تاثیر قرار میگیریم. بدون فکر کردن که کجا داریم از این ابزار استفاده میکنیم، کجا داریم از این استراتژی یا تکنیک استفاده میکنیم، رو به مشکل میندازه و این یکی از دلایل تکنیکالی مثلا اینجا میتونه باشه. حالا من نمیخوام بگم که این حتما به خاطر این بوده، ولی این یه چیزی که من میدونم و میبینم، حداقل با علمی که دارم، تجربه که دارم، میدونم اینجا طبیعتا حرکت اشتباهی بوده. پس استفاده از ایچیموکو برای استاپ گذاری خیلی ساده است. ما ابر رو باید ببینیم و بالا و پایینش حالا نسبت به اون شورت و لانگی که داریم استاپمون رو ست کنیم و هر چقدر نقطه ورودمون بهتر باشه، ریوارد بهتری هم میتونیم بگیریم. و نکته بعدی که باید بهش دقت کنیم همین مورده که داخل مثالی که اینجا براتون زدم، که وقتی داریم معامله میکنیم اولین چیزی که مد نظر قرار میدیم ایچیموکو نباشه. اولویت بندیایی که داخل جلسات قبلم بهتون گفتم هیچ موقع ابزارا رو نیارین اون اولویت اوله. پیارزد ما اول داریم، داینامیکا رو داریم، پرایس اکشن داریم، خود کندلا رو داریم و بعد میایم از اینا استفاده میکنیم و اینجا ما صرفا میخوایم یه استاپ ازش بگیریم، یعنی از ایچیموکو یک نقطه استاپ میخوایم. پس بقیه چیزها رو ست کردیم، دیدیم فلان، همه کارا رو انجام دادیم، اینجا میایم ازش کمک میگیریم و استاپمون رو میذاریم. پس طبیعتا نمیایم داخل کفی که میخواد حمایت کنه، خیلی قویه و از نظر موقعیتی جای خوبی برای شورت نیستیم، نمیایم شورت بگیریم که بعد اینجوری استاپمون بخوره و مجدد بازار به سمت پایین ریزش داشته باشه. این که من دارم از ایچیموکو فقط این شکلی استفاده میکنم، این که من دارم از ایچیموکو برای استاپ گذاری به عنوان مثال این شکلی استفاده میکنم، چیزیه که من بلدم و استفاده میکنم. دلیل نمیشه که فقط تنها راه کار با ایچیموکو برای استاپ گذاری یا هر چیزی این باشه. این تکنیکیه که من استفاده میکنم، این چیزیه که من ازش نتیجه گرفتم و دوست دارم به شما انتقال بدم. اینکه چقدر شما با این تکنیک ارتباط بگیرید، بتونید ازش استفاده کنید، داخل استراتژی خودتون بتونید ببرید، بستگی به شما داره. اما نکاتی که لازم بوده رو بهتون گفتم، همینقدر ساده است، پیچیدگی نداره. به بقیه خطوط ایچیموکو ما کاری نداریم برای این تکنیک، برای این چیزی که بهتون گفتم فقط به خود ابر کار داریم. و وقتی که استاپتون رو ست کردین، من یه استاپ فرضی بندازم براتون. مثلا من به هر دلیلی اینجا وارد معامله لانگ شدم، استاپم پشت این ابر میندازم. خب پشت این ابر انداخت. بعد از اینکه استاپم رو ست کردم یه لحظه ایچیموکو رو من خاموش میکنم، دوباره چارتم رو میبینم، دوباره از نظر تحلیلی از اون سناریو که تو ذهنم داشتم دوباره بررسی میکنم و استاپم رو باز هم چک میکنم. دلیل این کار اینه که وقتی شما ایچیموکو رو چارتتون باشه یکم شلوغ باشه، یکم ممکنه ذهنتون تحت تاثیر قرار بگیری، یکم ذهنتون به هم بریزه. حتما این کار رو انجام بدید، خیلی بهتون کمک میکنه، دیدتون به چارت رو خیلی بهتر میکنه
و بعد دوباره میتونید به حالت اول برگردونید و شاید مثلا تصمیم بگیرید نقطه وروده رو تغییر بدید یا هر چیزی، چون مثلا میگم اینجا ضخامت ابرمون بیشتر، استاپمون انقدر. شاید مثلا شما بگید من داخل ابر اینجاها میتونم نقطه ورود پیدا کنم. با هر استراتژی که دارید، با هر تکنیکی بلدید و میتونه بهتون کمک کنه. و نکته آخر که نکته خیلی مهمی هم است و میخوام بدونید اینه که تکنیک 50-80 بود که تو جلسات قبلی بهتون آموزش دادم. اینجا حواستون باشه اگر به 50-80 رسیدید و کندلا اومدن داخل ابرتون، احتمال اینکه اون ناحیه بخواد تغییر روند بده، شورت داشتید لانگ بشه و لانگ داشتید شورت بشه، خیلی زیاد است. بچه ها حتما به این نکته دقت داشته باشید. 50-80 خیلی مهمه، خیلی جدیه و الان هم که دارید از ایچیموکو استفاده میکنید حواستون باشه اگر اون محدوده 50-80 رسید و کندلا اومدن داخل ابر، احتمال این اتفاق زیاده. این یعنی چی؟ یعنی اون لحظه یکم صبر کنید. اگر همون موقع قرار معامله کنید صبر کنید، شاید کندلا بخوان ابرتون رو رد کنن و تغییر روند داشته باشن. مرسی که این جلسه هم همراه من بودید. امیدوارم مطالب به خوبی یاد گرفته باشید. خیلی ساده بود، خیلی کوتاه سعی کردم بهتون این تکنیک رو آموزش بدم و واقعا چیز دیگه ای نداره. روی چارت هم که بهتون نشون دادم تریدینگ رنج رو دیدیم که بهتون گفتم داخل تریدینگ رنج باش کاری نداریم و شکست تریدینگ رنج رو باش کار داریم. اون موقع میتونیم از ایچیموکو استفاده کنیم و زمانی که کانال داریم، روند داریم، کلا میتونیم از ایچیموکو استفاده کنیم برای استاپ گذاری و استاپمون هم میندازیم پشت ابرمون. اگر معامله لانگ داشتیم پایین میندازیم، اگر معامله شورت داشتیم بالای ابر میندازیم. ضخامت ابر مهمن. اگر ضخامت کم باشه اعتبار زیادی نداره برای ما و اون لحظه حداقل از این استاپ استفاده نمی کنیم، دنبال تکنیک های دیگه ای هستیم. و بهتون گفتم که اگر داخل ابر باشیم، تو جلسه مربوط به دوره مقدماتی راجع به چیمون گفتم بهتون، وقتی کندلو داخل ابر میرن یه حالت گیجی داره، بلا تکلیفی داره. اونجا هم خیلی مهمه، باید حواستون حتما باشه. در نهایت هیچ تکنیکی، هیچ چیزی 100% نیست. اینم استاپ داره که بهتون گفتم ممکنه چجوری استاپتون تاچ بشه، فیک باشه، ولی درصد برد خوبی داره، دقت خوبی داره. و اینکه ما کجای چارت هستیم قبل از اینکه از ایچیموکو استفاده کنیم، محدودمون رو درست انتخاب کرده باشیم، نقطه ورود خوبی داشته باشیم، اینا همش تاثیر داره که ما بتونیم به بهترین شکل ممکن از این تکنیک استفاده کنیم. مرسی که مثل همیشه حمایت میکنید. لایک و کامنت فراموش نشه. حتما سابسکرایب کنید اگر نکردید و پیج اینستاگرام حواستون باشه، استوریا نکات مهمی میگم. اگر اتفاقی بیفته، خبری باشه، داستانی باشه، داخل اینستاگرام بهتون اطلاع میدم و چنل تلگرام که رایگانه و لینکش هم براتون گذاشتم، میتونید استفاده کنید. سیگنال رایگان براتون میذارم و اتفاقات دیگه. مرسی که همراه من هستید و این جلسه رو که جلسه آخر استاپ گذاری مربوط به استاپ گذاری بود و همراه من بودید. این دوره ESC رو من خیلی دوستش دارم چون خیلی کاربردیه و 16 تا تکنیکی بهتون آموزش دادم. همه این تکنیک ها چیزایی که خودم استفاده میکنم و میدونم به دردتون میخوره. اگر به دردتون نمیخورد هیچ موقع بهتون نمیگفتم. پس همراه من باشید، فقط نوت برداری کنید و تمرین کنید. مخلص.